تاج فهمیدی چی شد؟ امروز سخت زلیخاست. خودش به نادیه زنگ زده گفته اما میدونی معنیش چی؟ معنیش چیه؟ اینکه دوستم داره. زلیخا عاشق یوسف شده. بودو بریم. حرکت کن برو. کجا برم؟ برو دیگه بهت میگم الان. برو زود باش. خدای منو ببخش. تو همون پسره تو قطاری؟ چرا اومدی اینجا؟ اومدم بهتون بگم که اسم من یوسفه. تو هم عاشقشی؟ اگه میخوای با عشقت ازدواج کنی کنسل نمیشه، برگزار میشه، منم نمیبینی. پس شماها کجایی؟ ساعت 7:02 است. راستش اون رفته بود آرایشگاه آماده بشه، داریم راه میافتیم. سبحان الله. یه لحظه داره زنگ میزنه. معلوم هست تو کجایی؟ پس چرا نمیای؟ کی راه میافتی؟ کی قراره برسی؟ من دیگه نمیام. نمیخوام با زلیخا ازدواج کنم. چی؟ چرا داری زره مفت میزنی پسر؟ زره میزنم. مگه دیوونم باش ازدواج کنم؟ اون عاشق یه پسری شده به اسم یوسف. اون وقت بعد ازدواج من خوار و ذلیل میشم. خداحافظ. خواهر اون عوضی کجاست؟ کجا رفته ها؟ نمیدونم اون بیشور کجا رفته. گفتش که میره آرایشگاه تا به خودش برسه. معلوم نیست از اونجا کجا رفته. الانم به همه زنگ زده گفته که من با زلیخا ازدواج نمیکنم. خواهر به خدا قسم که با اسلحه میکشمش. آروم باش نور محمد. الان باید ببینی که چرا یهو این اتفاق افتاده. نکنه عاطفه چیزی به خورده پسرم داده. این حرفا نزنید عمه. تو ساکت. ببین پسرم، اون حتی میخواست جونشم برای زلیخا بده. بهش زنگ بزن. موبایلشو خاموش کرده دایی. اون حرف خودش رو میزنه، میگه تا 10 روز دیگه هم بر نمیگردم. پس این یعنی اون الان تو کراچی نیست؟ نه تو کراچیه. خودش قسم خورد. میگه باید به هم قول بدین که با زلیخا ازدواج نمیکنم. تا قول ندینم بر نمیگردم. خدایا. تو زنگ بزن به زلیخا، از خودش بپرس. از اون چی بپرسم؟ خب یه زنگ بهش بزن، یه تهدیدی چیزی کن. ای بابا خواهر چی داری میگی؟ اون الان تو لباس عروس آماده نشسته. خیلی هم خوشحاله، وگرنه من قبلا شنیدم که ناراضی بوده. خواهر شما هم فقط فکرتو درگیر عاطفه و زلیخا کردی. به اون نکبت فکر کن که زنگ زده خط و نشون کشیده، به همه گفته اول قول بدین که عقدم نمی‌کنید بعد برمیگردم. خودم حساب اونو میرسم. چطوری حسابشو میرسی؟ یه نگاه به من بنداز. آبروی من داره میره.
نور محمد آروم باش، آروم باش. اگه بخوای اینطوری هرس و جوش بخوری من نمیفهمم باید چی کار کنم. اصلا به این فکر کن که امرو مقیت از روی دیوانگی این حرفا رو میزنه.